شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز. در خدمتتونم امروز با آموزش یک موتیف بسیار جذاب و زیبای دیگه، یک کار فوق‌العاده که میتونید از اون به عنوان زیرلیوانی استفاده کنید یا رومیزی، و یا اینکه از این کار بسیار زیبا به عنوان دستگیره بخوای استفاده کنی. میتونید دوتا رو روی همدیگه قرار بدی. وقتی که حاشیه بافت رو میخوای ببافی، همزمان هم حاشیه ببافید، همین که اون رو به هم اتصال بدید. کار فوق‌العاده جذاب و زیبایی هستش. من این کار رو با کانوای آکریل تاب و قلاب شماره 3 میل بافت زدم. امیدوارم که از آموزش این کار زیبا هم لذت ببرید. بریم با هم دیگه این آموزش رو داشته باشیم. قبل از اون ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید و سابسکرایب هم یادتون نره و ویدیوها رو لطفاً فقط و فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. برای شروع بافتمون ابتدا یک حلقه جادویی میزنیم به هر روشی که میزنید. 3 زنجیره به عنوان اولین پایه بلند و میام درون حلقه شروع به بافت پایه بلند میکنم و 15 تا پایه بلند درون حلقه میبافم که با 3 تا زنجیره شروع رجم بشه 16 تا پایه بلند. اون رو کاملش میکنم. در آخر رج نخ حلقه رو میکشیم، 16 تا پایه بلند با 3 تا زنجیره بافتیم و میایم بست میزنیم روی سومین زنجیره شروع رج و نخمون رو اینجا کاتش میکنیم و اون رو میچرخونیم دور پایه های بعد و میبریم پشت بافت و در واقع اون رو پنهون میکنیم. خب به این صورت. شروع رج دوم با رنگ بعدی از یکی از پایه ها وارد میشیم، به صورت ایستاده یک پایه بلند ایستاده شروع رج میبافیم به این صورت. پایه بعدی یک پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم. پایه بعد یک پایه بلند، بعدی یک پایه بلند، 2 زنجیره برای فاصله. توی این رج ما روی 2 تا پایه هر کدوم یک پایه بلند میبافیم، 2 زنجیره میزنیم برای فاصله و این الگو رو 8 مرتبه تکرار میکنیم. به آخر رج که رسیدم 2 تا زنجیره زدم، میام بست میزنم روی اولین پایه بلندی که بافته بودم به این صورت. برای شروع رج سوم میتونید 3 تا زنجیره بزنید و بافت رو ادامه بدید، یا اینکه مثل من با پایه بلند شروع رج بافت رو انجام بدید. نخ رو حلقه رو یه خورده گشاد میکنیم، یک دور میچرخونیم، توی همون فضا یک نخ میگیرم، یک پایه بلند شروع رج میبافم و ادامه میدم روی پایه بعد یک پایه بلند میبافم، در فضای زنجیره‌ای یک پایه بلند، 2 زنجیره همونجا یک پایه بلند میبافم. ادامه میرم روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم، در فضا یک پایه بلند، 2 زنجیره یک پایه بلند میبافم. اینجا رو دقت کنید، من الان 4 تا پایه کنار هم دیگه قرار میگیره. خب ادامه میدم روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم، در فضای زنجیره‌ای یک پایه بلند، 2 زنجیره همونجا یک پایه بلند بافت میزنم و به این ترتیب این الگو رو کامل میکنم. به آخر رج که رسیدم میام بست میزنم روی اولین پایه بلندی که داشتم. برای شروع رج چهارم همونجا یک پایه بلند ایستاده شروع رج میبافیم، 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند، در فضای زنجیره‌ای یک پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم همونجا یک پایه بلند، روی 4 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند بافت میزنم تا به فضای 2 زنجیره‌ای برسم به این صورت.
در فضای بعد یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافم. ببینید از این فضا تا به این فضا من 6 تا پایه بلند بافتم و این الگو رو ادامه میدم. روی 4 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم. به فضای زنجیره‌ای که رسیدم یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند رو تکرار میکنم. این میشه الگوی بافتمون که اون رو کامل میکنه. خب به آخر رج که رسیدم، ما یک پایه نبافته از ابتدای رج داریم دیگه. روی این پایه هم یک پایه بلند میبافم و بست میزنم روی اولین پایه بلندی که بافته بودم. به این صورت برای شروع رج پنجم ادامه میدم. یک پایه بلند میبافم ابتدای رج، یک پایه بلند ایستاده شروع رج، یا میتونید 3 زنجیره بزنید و ادامه میدم. روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم. به این صورت به فضای زنجیره‌ای که رسیدم یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه بلند رو تکرار میکنم. حالا میام روی 6 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 و 6. در فضای 2 زنجیره‌ای یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافم. ببینید از این فضای زنجیره‌ای تا به این فضای زنجیره‌ای حالا پایه بلندامون شد 8 تا. خب و ادامه میدم. روی 6 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم تا برسم به فضای 2 زنجیره‌ای. در فضای 2 زنجیره‌ای تکرار میکنم. یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافم و به این ترتیب این الگو رو کامل میکنم. خب رج رو به اتمام رسوندم. در آخر رج ببینید ما باید 6 تا پایه بلند میبافتیم دیگه. 4 تا بافتیم، 2 تا پایه نبافته داریم. پس روی این 2 تا پایه هم هر کدوم یک پایه بلند میبافیم و بست میزنیم روی اولین پایه بلندی که بافته بودیم. به این صورت حالا برای شروع رج ششم بافتمون رو باز با یک پایه بلند ایستاده شروع رج ادامه میدیم و میام روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم. خب به این صورت و در ادامه 2 تا زنجیره میزنم. پایه آخر رو رها میکنم. میام در فضای زنجیره‌ای بعد یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافم و در ادامه 2 زنجیره میزنم. توی دسته بعدی اولین پایه، آخرین پایه رها میشه. روی 6 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند، یک پایه پس رها. از پایه بعدی شروع به بافت پایه بلند میکنیم و 6 پایه بلند میبافیم. به این صورت 6. 2 زنجیره میزنم. یک پایه رها میشه. در فضای زنجیره‌ای بعدی تکرار میکنم. یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند، 2 زنجیره میزنم. یک پایه رها میشه. بافت رو ادامه میدم. روی 6 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم. بعد از پایه بلند ششم 2 زنجیره، یک پایه رها. در فضای زنجیره‌ای یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافم. ببینید ما 3 تا فضا داریم. پس به این صورت اون رو ادامه میدم. به این صورت رج رو به اتمام رسوندم. آخر رج توی دسته اول یک پایه رها میشه. روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم، بست میزنم روی اولین پایه‌ای که بافته بودم. به این صورت حالا برای شروع رج بافت رو شروع میکنم.
یک پایه بلند میبافم، صورت ایستاده شروع رج و 2 تا پایه بعد رو هر کدوم یک پایه بلند میبافم. 2 زنجیره میزنم و در ادامه یک پایه، یک فضا رها میشه، میام روی پایه بلند بعدی، یک پایه بلند میبافم. 2 زنجیره میزنم. در فضای 2 زنجیره این وسط یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافم. 2 زنجیره میزنم روی همین پایه، یک پایه بلند میبافم. 2 زنجیره میزنم، یک فضا، یک پایه رها میشه، روی 4 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم. خب به این صورت ببینید دوستان، اینجا بافتمون رو 1 2 3 4 5، من الان 5 تا فضای 2 زنجیره ای دارم. در ادامه الگو تکرار میشه، 2 زنجیره میزنم، یک پایه، یک فضا رها، روی پایه بلند بعدی یک پایه بلند، 2 زنجیره، در فضای 2 زنجیره وسط یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافم. 2 زنجیره میزنم روی خود پایه، یک پایه بلند میبافم. 2 زنجیره میزنم، یک فضا، یک پایه رها، روی 4 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم. 2 زنجیره میزنم و به همین صورت این الگو رو دور تا دور کارم تکرار میکنم. به آخر رج که رسیدم 2 تا زنجیره رو زدم، یک فضا، یک پایه رها، روی پایه بعد یک پایه بلند میبافم، بست میزنم روی اولین پایه بلند شروع رج که همچنان من 4 تا پایه بلندم رو اینجا داشته باشم. برای شروع رج 8 بافت رو با یک پایه بلند ایستاده شروع رج شروع میکنه و میام روی پایه بعدی یک پایه بلند میبافم. 2 زنجیره میزنم، یک پایه، یک فضا رها میشه، روی پایه بعد یک پایه بلند، 2 زنجیره، فضا رها میشه، روی پایه بعد یک پایه بلند، 2 زنجیره. حالا توی این فضا یک پایه بلند میبافم، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند دیگه، ادامه میدم، 2 زنجیره، روی پایه یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک فضا رها، روی پایه بعد یک پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم، در ادامه یک فضا، یک پایه رها میشه، روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند و الگوی بافت از ابتدای رج تکرار میشه. ببینید دوستان، 1 2 3 4 5 6 7 تا فضای 2 زنجیره ای دارم، 2 تا پایه بلند تک، 2 زنجیره میزنم، یک فضا، یک پایه رها میشه، یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک فضا رها، روی پایه یک پایه بلند، 2 زنجیره، در فضا یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم، میام روی پایه، یک پایه بلند، 2 زنجیره، پایه بعد یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک فضا، یک پایه رها، روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم و الگو رو به این روش دور تا دور ادامه میدم. به آخر رج که رسیدیم 2 تا زنجیره زدیم، میایم بست میزنیم روی دومین پایه بلندمون. خب به این صورت. حالا برای شروع رج 9 5 تا زنجیره میزنم و میام یک فضا رها میشه، روی پایه یک پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم، پایه بعد یک پایه بلند، 2 زنجیره، پایه بعد
یک پایه بلند، 2 زنجیره. به این وسط که رسیدم یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافم. 2 زنجیره میزنم روی همین پایه، یک پایه بلند میبافم. دقت کنید که زنجیره ها یادتون نره. 2 زنجیره، پایه بعد، یک پایه بلند، 2 زنجیره، پایه بعدی، یک پایه بلند، 2 زنجیره. به این 2 تا پایه بلند که رسیدم پایه اول رها میشه، روی پایه دوم یک پایه بلند میبافم. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9. من اینجا از ابتدای رژ 9 تا فضا دارم، فضای 2 زنجیره و این الگو رو از ابتدا تکرار میکنم. 2 تا پایه بلند میبافم روی 2 تا زنجیره روی پایه، یک پایه بلند، 2 زنجیره، پایه بعد، یک پایه بلند، 2 زنجیره، پایه بعد، یک پایه بلند، 2 زنجیره. در فضا یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافم. 2 زنجیره میزنم روی همون پایه کنار فضا، یک پایه بلند، 2 زنجیره، پایه بعد، یک پایه بلند، 2 زنجیره و پایه بعد یک پایه بلند میبافم. 2 زنجیره میزنم از پایه بلندها، یک پایه رها میشه روی پایه بعد، یک پایه بلند، 2 زنجیره و به این ترتیب این الگو رو من دور تا دور بافتم تکرار میکنم. به آخر رج که رسیدیم روی زنجیره سوم از اون 5 تا زنجیره یک بست میزنیم. قبلش هم 2 تا زنجیره رو زدیم. خب به این صورت برای شروع رج دهم یک بست میزنم در فضای زنجیره‌ای، یک بست روی پایه. با 2 تا بست دیگه اومدم روی این پایه بلند. حالا اینجا دوباره 5 تا زنجیره میزنم، 3 تاش به عنوان یک پایه بلند، 2 زنجیره برای فاصله. میام روی پایه بعد یک پایه بلند میبافم، 2 زنجیره، پایه بعد یک پایه بلند، 2 زنجیره، پایه بعد یک پایه بلند، 2 زنجیره. حالا در فضا یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند، 2 زنجیره میزنم، میام روی ابتدا همین پایه، یک پایه بلند، 2 زنجیره، پایه بعد یک پایه بلند، 2 زنجیره، پایه بعد یک پایه بلند، 2 زنجیره و پایه بعد هم یک پایه بلند، 2 زنجیره بافت میزنم به این صورت و در ادامه. حالا میرسم این تک پایه بلندی که روی این پایه بلند ها روی این برگ قرار داشت. خب اینجا عذرخواهی میکنم دیگه زنجیره نمیزنم. به این قسمت که رسیدم این پایه رها میشه، میام روی پایه بعد یک پایه بلند میبافم. اینجا من زنجیره نزدم. اینجا فضای زنجیره‌مون 2 4 6 8 9 تا از این قسمت تا به این قسمت همون 9 تا فضای زنجیره‌ای دارم و در ادامه حالا 2 زنجیره، پایه بعد یک پایه بلند، 2 زنجیره، پایه بعد یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه بلند، 2 زنجیره. در فضا یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند، 2 زنجیره میزنم و روی پایه بلندش یک پایه بلند، 2 زنجیره، پایه بعد یک پایه بلند، 2 زنجیره، پایه بعد یک پایه بلند، 2 زنجیره تکرار میکنم، پایه بعد یک پایه بلند میبافم. حالا به این قسمت پایه بلند تک اینجا که رسیدم زنجیره نمیزنم، این پایه رها میشه، روی پایه بلند بعدی یک پایه بلند میبافم و 2 زنجیره میزنم. به این صورت به همین ترتیب این الگو رو تکرار میکنم. به آخر رج که رسیدم پایه آخر رو بافتم، دیگه زنجیره نمیزنم، این پایه رها میشه،
میام روی زنجیره سوم شروع رجم یک پایه بست میزنم و رج رو به پایان میرسونم. این پایان رجمون هست. حالا با یک بست میام روی پایه بعدی، یک بست هم روی در فضا، یک بست هم روی پایه. حالا اینجا یک زنجیره میزنم دیگه، نخ رو میام کاتش میکنم. به این صورت ما بافتمون تموم شده. حالا میریم برای بافت حاشیه کارمون. خب برای بافت حاشیه کارمون من میخوام با رنگ سبز انجام بدم. میتونید با همین رنگ زرد انجام بدید یا با هر رنگ دیگه. شروع بافتمون ببینید دوستان، این قسمت که ما این برگ رو اینجا بافتیم، یک پایه بلند اینجا داشتیم، بالاش اومدیم این دوتا پایه رها شده، یک پایه بست اینجا زدیم، خب بدون زنجیره. شروع بافتمون از این قسمت، از اولین فضای زنجیره، یکی از این دسته ها. خب بافت رو شروع میکنیم، میایم نخ رو اینجا وصلش میکنیم، یک زنجیره میزنیم، همینجا یک پایه کوتاه میبافیم و در ادامه همونجا یک پایه بلند میبافم. بافت رو ادامه میدم، دوبار نخ سر قلاب میگیرم، میام روی پایه بلندم یک پایه دوبل میبافم. به این صورت در فضای بعدی یک پایه بلند، همونجا یک پایه کوتاه میبافم. در ادامه این پایه رها میشه، میام روی پایه بعدی، فضای بعدی یک پایه کوتاه، همونجا یک پایه بلند، روی پایه یک پایه دوبل، در فضای بعد یک پایه بلند، همونجا یک پایه کوتاه میبافم و در ادامه این پایه رها میشه. در فضا، این فضایی که این وسط بافته شده، یک پایه بلند، یک پایه کوتاه، یک پایه بلند، سه زنجیره و اون رو تبدیل میکنم به یک پایه پیکوت با یک بست. توی همون فضا یک پایه کوتاه میبافم، همونجا یک پایه بلند، یک پایه کوتاه. خب به این صورت این پایه رها میشه. در فضای بعدی یک پایه کوتاه، یک پایه بلند، روی پایه یک پایه دوبل، در فضا یک پایه بلند، همونجا یک پایه کوتاه، این پایه رها میشه. فضای بعد یک پایه کوتاه، یک پایه بلند، روی پایه یک پایه دوبل، در فضا یک پایه بلند، همونجا یک پایه کوتاه. این یک دسته بافتمونه که به این صورت اون رو کامل کردیم. حالا در ادامه این فضا که زنجیره نداشتیم رها میشه، میام توی فضای بعد یک پایه کوتاه، یک پایه بلند، روی پایه یک پایه دوبل، فضای بعد یک پایه بلند، یک پایه فضای بعد یک پایه بلند، همونجا یک پایه کوتاه، این پایه رها میشه. فضای بعد یک کوتاه، یک پایه بلند، روی پایه یک پایه دوبل، در فضا یک پایه بلند، یک پایه کوتاه، این پایه رها میشه. در فضا یک کوتاه، یک پایه بلند، سه زنجیره، اون رو با یک بست تبدیل میکنیم به پایه پیکوت. همونجا یک پایه بلند میبافم، یک پایه کوتاه، این پایه رها، فضای بعد یک کوتاه، یک پایه بلند، روی پایه یک پایه دوبل، در ترتیب. ببینید دوستان، بافت رو طبق الگویی که بافته شده دور تا دور کارمون اون رو میایم کامل میکنیم
و به همین صورت اون رو کامل کردم. قسمت آخر رو هم به همین ترتیب ادامه میدیم بافتمون رو. یک پایه کوتاه، یک پایه بلند، روی پایه بعد یک پایه دوبل، در فضا یک پایه بلند، همونجا یک پایه کوتاه. این پایه رها میشه و بست زده میشه روی اولین پایه کوتاهی که بافتیم. این میشه پایان بافتمون. خب در ادامه بافت میخوایم این دوخت تزئینی روی بافت رو با هم انجام بدیم. من قسمت های دیگرش رو بافتم، دوختش رو زدم، حالا این قسمت رو با هم دیگه انجام بدیم. کار رو به پشت میاریم، از بالای حاشیه بافت ابتدا سوزن رو، نخمون رو درون سوزن مخصوص کانوا کردیم. من ته کار رو یک گره زدم و کار به صورت 2 لا هستش. خب به این صورت یه 2 تا کوک اینجا میزنم تا این کار محکم شه و از اولین فضا میارم بیرون. این 2 تا فضا رها میشه. از فضای سوم به این صورت قلاب رو وارد میکنم، به این شکل ادامه میدم. اینجا یه نخش رو میگیرم تا کارم اینجا فیکس بشه و برای ادامه به این صورت دوباره برمیگردم. همینطور که میبینید چیزی نیست که من بخوام توضیح دربارش بدم. دوخت تزئینی رو روی کارمون انجام میدیم. ادامه میدیم. خب به این قسمت که رسیدم دوباره یک نخش رو اینجا میگیرم. میتونید با دست اون رو فیکسش کنید و حالتش رو درست کنید و برمیگردم میرم پشت و اینجا حالا میام نخ رو پنهونش میکنم، چند بار میچرخونم توی کار به این صورت. به این صورت این کار فوق‌العاده جذاب و زیبا رو به اتمام رسوندم. شما در هر رنگی که دوست داشته باشید میتونید اون رو بافت. اگر هم بخواید اون رو به عنوان دستگیره استفاده کنید، وقتی که میخواید حاشیه بافت رو ببافید 2 تا کار رو روی همدیگه قرار بدید و حاشیه رو همزمان هم اتصال بدید هم حاشیه رو بافت بزنید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. امیدوارم از این آموزش لذت کافی رو برده باشید. تا یه آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.